یه مسئله بقای خانواده است، جلوگیری از تلاشی خانواده. راههایی رو پیدا کنید که همونطور که یکی از آقایون گفتن که طلاق در فلان شهر این مقدار کاهش پیدا کرده. خیلی خوب، این مهمه، این رو دنبال باید کرد، این چیز خیلی مهمی است. خانواده ها رو از تلاشی باید نجات داد. این یه مسئله است که باید دنبال کنید، راههای عملیاتیش رو پیدا کنید. یه نکته دوم در مورد خانواده، فضای داخل خانواده است. فضای داخل خانواده خیلی مهمه. این احتیاج به قانون داره. قوانینی باید وجود داشته باشه که روابط داخل خانه رو که گاهی اوقات برخلاف عدالت، گاهی اوقات شکل‌های ناهنجاری داره، اینا رو اصلاح کنه. واقعا ظلم میشه به زنها. این البته مخصوص محیط ما نیست، در محیط‌های فرنگی بیشتر از این جاها ظلم میشه. البته حالا من که میگم به زنها ظلم میشد چون این جنبه غالبه، ولی گاهی هم به مردا ظلم میشد. این الان هم همینجور. باید یه هنجار درست دینی اسلامی تنظیم بشه و برای این ضوابطی، مقرراتی گذاشته بشه که این هنجار حاکم بشه بر محیط داخل خانواده. مسئله دیگری که در مورد خانواده اولویت داره مسئله فرزند آوری است. خیلی مسئله مهمی است. حالا این چند سال ما این مسئله رو مطرح کردیم، گفتیم، یه عده از خب دختر خانم‌های خوب، خانم‌های جوان قبول کردن و عمل کردن، لکن در محیط عمومی جامعه نخیر. این اثری از این قضیه نیست. الان آمار فرزند آوری به قدر جانشینی هم نیست، یعنی کمتر از جانشینی. الان اینجوری. این معناش این است که ما تا 30 سال دیگه یه جامعه پیر داشته باشیم. چیز خطر بزرگی است. از همه خطرات بزرگتر اینه. و خب این خیلی مهمه. این احتیاج داره به تلاش، کار و راههایی هم وجود داره برای اینکه بشه این رو درست کرد. مسلم راههایی وجود داره، باید بشینید این راه ها رو پیدا کنید. یکی هم اینه، یکی هم ازدواج مجردان و انکحوا الایام منکم و صالحین من عبادکم و امائکم. این الان واقعا گاهی به من نامه می نویسن دخترهایی بدون آوردن نام یا گاهی هم نام که طالب ازدواجن، براشون فراهم نمیشه. باید واقعا آدم، یکی از دعاهایی که بنده دائم میکنم برای ازدواج دخترها و پسرهایی است که مایل به ازدواجن و امکان ازدواج نداره. فکر کنید ببینید چیکار باید کرد. همه اینا قابل علاجه. بایستی اینو در مسائل خانواده به نظر من رو این چند موضوع به خصوص باید تکیه کرد. باید راههای عملی پیدا کرد. خب یکی از کارهای بسیار اساسی تو این زمینه فرهنگسازی است. باید فرهنگسازی کنیم. ببینید چگونه میشه فرهنگسازی کرد. بالاخره برید افکار عمومی رو درست کنید. یعنی یک کار بزرگ اینه. و کار مردمی هم که اشاره شد که کارهای مردمی و اینا کاملا درسته. باید کار از دست مردم گرفته نشه، اگرچه که دستگاه حکومت مسئولیت داره. ما مسئولیت در مورد مسائل خانواده ما مسئولیت داریم، دولت ها مسئولیت دارن، دستگاه های مختلف حکومتی همشون مسئولیت دارن، باید به وظایفشون عمل کن. لکن این پویش مردمی و حرکت عمومی مردمی این نبایستی متوقف بشه. کار اساسی رو این میکنه. دولت ها بایستی کمک کنن. انشالله که امیدواریم خداوند کمک کنه بتوانید به نتایج مطلوب برسید.